دکتر عزت الله همایونفر، استاد دانشگاه، محقق و پژوهشگر تاریخ ایران. یکی از بی‌نظیرترین و بی‌شبیه‌ترین اقداماتی بود برای ایران سازی و ایرانی سازی به وجود آمد. محور تحرک و تلاشش ایجاد یک پارچگی عاطفی بین مردم باشد. اون وقت ما به وحدت ملی، به پایداری ملی، به قدرت ملیمون از این طریق کمک بسیار مدبرانه و حساب شده و علمی کردیم. وقتی همه حقوق مساوی در اظهار عقیده و اظهار نظر نسبت به مسائل مملکتشون داشته باشن و پیدا کنن، جامعه آزادی دارد و محصول این آزادی انتخاب بهتر از هر نوع انتخاباتی است که حتی تا به حال شده. بقای هر موجودی در گرو قدرت اون موجود و قدرت‌های اون موجود. یه فرد انسان موقعی میتواند باقی بماند که قدرت‌های سازنده وجودیش از دست نرود. یه ملتی هم از دیدی شبیه به یک فرد است. برای اینکه باقی بماند، برای اینکه طول عمر داشته باشد، برای اینکه در قبال پیشامدها و عوارض و حوادث ثابت و پابرجا و مقاوم باشد، باید قدرت‌های خودش رو نگه دارد. طول زندگی برای فرد یا برای ملت اینقدر مهم نیست که عمق زندگی و بن زندگی یک فرد یا یک ملتی. بنابراین اگر یک قومی یا یک فردی طول عمر داشت و عمق عمر داشت، عمق وجود دارد و ارزش فوق‌العاده. تاریخ ما نشان می‌دهد که ما یک ملتی هستیم بالای 30 قرن تمدن و تاریخ، بالای 30 قرن افتخار و شرف و آبرو و حیثیت، اما نه بالای 30 قرن آبرو و شرف و افتخار و حیثیت به صورت مسئله و امر، بلکه به معنای واقعی کلمه. چرا؟ که ما فرزند ملتی هستیم که برای اولین بار بر سطح کره زمین و بین آحاد و افراد بشر حقوق انسانها را شناخته است. طرز تفکر این ملت یک تفکر انسان دوستی، یک تفکر روحانی و رحمانی بوده است. چرا که ورای وجود خودش به وجود دیگری و دیگران نیز می اندیشیده است و این نخستین و بارزترین صفت کسی است که بخواهند و بخواهیم بر او لقب آدمی ببخشیم. چه شده است که این ملت در مقابل حوادث گوناگون و ناگواری که براش پیش آمده توانسته است گلیم خودش رو از آب بیرون بکشد، رنگ ملی خودش رو نبازد و نامش بر پیشانی تاریخ به صورت درخشانترین ستاره از ستارگان بشری بدرخشد و باقی بماند. علتش این است که هیچ وقت ضعیف نشده است. به ظاهر مطلب خیلی صحیحی نمیاد. چطور یک ملتی در 30 قرن هیچ وقت ضعیف نشده؟ پس شکست‌های تاریخیش چی بود؟ ما در مقابل تمام عوارضی که برامون پیش آمده هیچ وقت قدرت‌های حقیقی و ملیمون رو از دست ندادیم. ما در طبیعتمون و در طبیعت هر ملتی است که در قبال پیشامدهای روزگار درگیری پیدا کند. گاهی فاتح باشد، گاهی مغلوب باشد، گاهی پیش ببرد، گاهی ببازد صحنه رو. اما باخت واقعی، شکست حقیقی، از میان رفتن حقیقی برای فرد یا یک ملت موقعی است که اون قدرت معنوی و اخلاقی و روحی خودش را از دست بدهد.
فرانسوی ها یک ضرب المثلی دارن، میگن آدم وقتی سرمایه‌ش رو گم کنه یه چیزی کمی رو گم کرده، وقتی آبروش رو گم کنه یک چیز بزرگی رو گم کرده، اما وقتی روحیه‌ش رو گم کرد همه چیزش رو گم کرده است. ما در طول تاریخ به حکم طبیعت هر ملت کهنی دچار عوارض شدیم، حوادث به سر ما تاخته، ای بسا که شکست خوردیم، سرمایه اقتصادیمون رو از دست دادیم، حتی سرزمین اومدن تصرف کردن، گل مملکت رو گرفتن، اما دل این ملت رو هیچ وقت نتونستن تصرف کنن. خیلی مسئله جالبیه. اصلا تصرف یه مملکت و تصرف یه ملتی به تصرف خاک اون مملکت نیست، به تصرف افکار مردم اون مملکت است. همونیست که متجاوزین جهان امروز ازش میخواهند بهره ببرند و از طریق فرستنده هاشون با امواجشون با وسایل علمیشون میخواهند رخنه کنند در قلب جوانان کشورهای دیگه. راه رو از لحاظ تعرض درست تشخیص دادند، ولی اشتباه بزرگ اونها این است که نمیدونن که فرزند ایران و فرزند با شرف ایران جانش رو میدهد و هرگز دلش رو به غریبه نمیدهد. خیال میکنند، تصور میکنند، خواب میبینند، مستی تاریخ به سرشون زده، خیال میکنند که ایرانی این 30 قرن تاریخ رو به آسانی برای خودش نگه داشته است. کجای دنیا سراغ دارید شما یه ملتی رو که بیاید حمله‌ای مثل حمله اسکندر، حمله‌ای مثل حمله عرب، حمله‌ای مثل حمله مغول، حمله‌ای مثل حمله تاتار رو تحمل بکند، اینها رو از اسبشون پایین بیاورد و رسم زندگی و تمدن رو به اونها بیاموزد، متمدنشون کند، در کوره درک و فهم و شرف و شعور خودشونها رو ذوب بکند. کجای تاریخ شما سراغ دارید و کدوم ملتی رو میشناسید که مغولی به خراسانش بریزد، شهرهاش رو آتش بزند، مردمش رو قتل عام بکند، سگ و گربه نیشابور رو هم بکشد، زمین رو شخم بزند و آب ببندد و ویران بکند و همین مغول پس از این که به غرب این مملکت میرسد تعظیم کند، به شعائر ملی ایرانی مسجد و مناره بسازد، اسمش هم عوض کند و بذارد سلطان محمد خدابنده. فرزند چنین نژادی هرگز تحت تأثیر خارجی، هرگز تحت تأثیر تشویق دیگری و همسایه و ترغیب همسایه و گمراهی همسایه و بیگانه نمی رود. او به خانه خودش می بالد. چرا؟ که در خون ما، در رگ ما، در رگ روح ما عشق به وطن ودیعه خدایی است. البته من تعظیم می کنم به جهان بشری، تعظیم می کنم به تمام ملل زنده دنیا، احترام میذارم به وطن پرستی هر وطن پرستی در هر وطنی که هست، اما حرفم درباره وطن خودم، خانه خودم، مملکت خودم و فرزند خودم و محیط خودم که ما ملت ایران به حکم دلایل تاریخی، به حکم مدارک تاریخی، به حکم همین بقامون، به حکم همین چهره هامون که 30 قرن نتونستد چهره ما رو عوض بکند، نه چهره صورتمون رو، نه چهره سیرتمون رو، ما یک ملتی هستیم که در مقام مقایسه از وطن پرست‌ترین ملل دنیا. البته وطن پرستی غریزه است. مرغ رو هم که به خانش، پرنده هم که به خانش هجوم بکنید به شما نوک میزند، دفاع میکند.
دوست داشتن خانه، عشق به وطن، این فطریه، عرضی نیست، با بخشنامه و دستور و خواهش به وجود نمیاد. مثل عشق است، بهترین عشق است، بالاترین عشقه. انسان با وطنش طرف معامله نیست، طرف معاشقه است، عاشقشه، دوست داره. عاشق که دلیل سرش نمیشه، عاشق است به دلیل عاشق بودن، به دلیل دل داشتن، به دلیل عاطفه داشتن، به دلیل احساس داشتن. چرا مادرتو دوست داری؟ چرا فرزندتو دوست داری؟ چرا برادرتو دوست داری؟ چرا همسایتو دوست داری؟ چرا دوستتو دوست داری؟ غالبا اگر استدلال بکنید شما دلیلی همراه این دوست داشتنتون نمیتونید ابراز بکنید. میگید دوست دارم. اصلا دوست داشتن منطقش در خودش. برای اینکه دوست داشتن یه امر غریزی است. چرا میبینی؟ برای اینکه در فطرت چشم برای دیدن خلق شده، دل برای انس خلق شده است. این انس به وطن ریشش در دل انسان. سعادت برای ملتی مثل ملت ایران که وطن پرستی و عشق به وطنش قوی ترین وطن پرستی است و قوی ترین عشق در مقام مقایسه با بسیاری از ملل دنیا. پس از دلایل بارز بقای ما در طول 30 قرن تاریخ باقی موندن قدرت‌های روحی ما بوده است. هیچ عاملی ما رو از راه عشق بازی با میهنمون، از راه ابراز علاقه و عشق به این خانه مشترکمون باز نداشته است. بدون اینکه وارد بحث سیاسی بشویم، بدون اینکه تعبیری به خدای ناخواسته تحقیر ملتی یا مملکتی رو در نظر داشته باشیم، مثال میزنیم از گذشته. ما جزو مللی هستیم که در جنگ ایران و عرب شکست خورده ایم. زبان عربی هم به زبان فارسی داخل شده است به مقدار زیاد، چه از لحاظ کلمه، چه از لحاظ اصطلاحات، چه از لحاظ قوانین و حتی چه از لحاظ اوزان شعری و بحور عروسی. اما ما یک زبانی داریم مستقل به نام زبان فارسی که این زبان فارسی با اینکه از کلمات عربی و غیر فارسی و دیگر زبانها بسیار کلمه در او وارد شده است، هنوز استقلال خودش رو حفظ کرده است. برای اینکه قدرت روحی این ملت اونچنان باقی و برقرار بوده است که در موقع تحویل گرفتن زبان ملتی که به او هجوم کرده است، بر او غلبه کرده است، از این قدرت به بهترین وجهی بهره برداری کرده تا زبانش و استقلال زبانش از بین برود. ولی بسیاری ملل بودند که ملل دیگر آمدند، با اونها جنگیدند، بر اونها غلبه کردند، در اون حملات اولیه، در همون هجوم‌های اولیه کلتور و فرهنگ خودشون و از جمله زبان خودشون رو از دست دادند. پس چنانچه عرض کردم، همونطوری که شرط بقای یک فرد حفظ قدرت‌ها و باقی موندن قدرت‌های اوست، شرط بقای یک قوم هم در تاریخ محفوظ موندن قدرت‌های حقیقی اون. ضامن واقعی و اون چیزی که یک ملتی رو در جذر و مد حوادث به نحو کامل میتواند حفظ بکند، عشق اون ملت است به مملکت خودش، به محیط خودش و حفظ شعائر و حقوق ملی خودش است. تاریخ به ما نشان میدهد که ما هر وقت حادثه برای مملکتمون پیش آمده، هر وقت عارضه برای مملکتمون پیش آمده، هر وقت شکست جسمی خوردیم،
هر وقت شکست اقتصادی خوردیم، هر وقت دستمون شکسته است، هر وقت سرمون شکسته است، تحمل کردیم و نگذاشتیم که روحیه‌مون از بین برود و ضعیف بشود و شکست رو نپذیرفتیم و قبول نکردیم. و بعد به محض اینکه سیل به کنار رفته، از قدرت اولیه سیل کاسته شده، شروع کردیم به بهره‌گیری از خود همون سیل، شروع کردیم به مرمت خرابی ها، شروع کردیم به اعاده و بازگردوندن حیثیتمون. بنابراین قدرت روحی ملت ایران در طول 30 قرن تاریخ به حکم تعالیم معنوی که در زبان ادب فارسی، در آثار کهن ما و در تعالیم انسانیمون وجود داشته است، این قدرت روحی هرگز از بین نرفته. شما در بحرانی ترین عصرهای تاریخیتون، در تاریک ترین ازمنه تاریختون، در لای دود حوادث، در پشت ابر بدبختی هایی که مغول در این مملکت به وجود آورده است، سعدی عرضه میشه یک ستاره تابناک، یک مردی که نیمی از جهان متمدن زمان خودش رو پیاده می رود می بیند، از در و دیوار وجود درس می گیرد و درس می دهد، فصیح ترین نثر رو به زبان فارسی می نویسد، بلیغ ترین شعر رو می سراید. یه روز مربیه، معلمه، اون روز درس می دهد، تعلیم می دهد، فردا عاشقی است، عشق ورزی می کند، بهترین غزل رو می سازد، روز دیگر مرد آزاده است، شما رو فارغ می کند از غمهای زندگی. مردی دارای ابعاد مختلف معنوی، چنین مردی در تاریکترین ادوار این مملکت بیدار می شود. این مردم رو زنده نگه می دارد، به بی‌اعتنایی به دنیا تشویق و تشجیعشون می کند، میگوید اینها مهم نیست، اینها مهم این است که تو جانت بنده نشه، روحت اسیر نشه و قلبت اسیر نشه. به الا اینها همش در گذر است و غیر قابل تکیه. اون چیزی که باید بهش تکیه کرد شرف قومی است و شرف انسانی است و نفس انسانیت است. این است دلیلی از دلایل بقای ما. وقتی شاه اسماعیل صفوی نوه شیخ صفی الدین اردبیلی در آذربایجان قیام می کند برای اعتلاع ایران، چرا خان 82 ساله استاجلو سوار اسب میشه به دنبال او فرمان بری می کند؟ راز بقای ایران در همین کارهاست، در همین نقطه ها و نکته هایی در تاریخ ما باقی مونده. مرد 82 ساله در کنار دیوار حیات، در کنار چاه فنا، در کنار گور، در لحظات آخر زندگیش چی میخواد؟ چرا میدوه؟ میدوه که اسم ایران فرار نکند و فراموش نشود. میدود که پرچم استقلال ایران رو برپا کند، باقی بگذارد و ایران دوران مشعشع صفویه به وجود بیاید. کدوم ملتی رو میشناسید که پسر یک پوستین دوز خراسانیش در طول 13 سال مملکتش رو با اون اوجی از قدرت برسوند که مورد حسادت تاریخ بشرها قرار بگیرد؟ این جز این که قبول کنیم در ذات ما ملت عشق به وطن، عشق به ایران و عشق به ایرانی قوی تر از بسیاری ملل دیگر بوده است و ما از طریق حساب و تعقل و معامله و محاسبه با وطنمون مأنوس نبوده ایم، بلکه از طریق عشق و انس و عرفان ایرانمون رو دوست داشتیم. به هیچ دلیل دیگری قادرتر از این نمیرسیم. کوروش اعلامیه حقوق بشر منتشر میکنه، اردشیر بابکان پندنامه برای شاپور می نویسد، خسرو انوشیروان زنجیر داد بر کاخ خودش می آویزد، یعقوب لیث خانه جوانمردان و مکتب شیرمردان درست می کند، مکتب بهکاران درست می کند و ایرانی
از این پندها، از این نصیحتها، از این دلالتها و از این رهبریها بر معنویت خودش افزوده است و دنیای مادی و شکست‌های مادی و عدم موفقیت‌های مادی را اصلاً به حساب بقا و زندگی نگرفته. اگر می‌گرفت در همون عصر مغول مثل سعدی در ایران پیدا نمی‌شد. اگر شکست‌های سوری رو قبول می‌کرد فردوسی از توش بر نمی‌خواست. فردوسی در عصری شاهنامه ساخته است کرده که در ایران شاهی وجود نداشته. کی فردوسی رو تشویق کرده است که در عصر بیشاهی شاهنامه بسازد؟ کی مشوق فردوسی بوده؟ کی به فردوسی گفته است برو مدح پادشاهانی بکن که سر در نقاب خاک کشیدن؟ در عصری که شرق ایران در دست ترکان غزنوی و غرب ایران به دست خلفای بغداد سپرده شده، قدرت سوری به دست راست و قدرت مذهبی به دست چپه، کی به فردوسی پا برهنه بیکس؟ کی به فردوسی بی سرمایه مادی؟ کی به فردوسی بی پناه گفت برو و بساز و بگو چو ایران نباشد تن من مباد بدین بوم و بر زنده تن مباد؟ پسرم کی اینو به فردوسی یاد داده؟ فرزند من کی فردوسی رو وادار کرده است بدون مشوق، بدون مربی، بدون حامی، بدون مزد برود شاهنامه بسازد؟ تصور نکنی شاهنامه چیز پیش پا افتاده است. شاهنامه رو 1000 ساله به مسابقه کائنات گذاشته، شبیهش رو نمیتونن بسازن. پسرم شاهنامه رو فردوسی در عصری ساخته که این مداد و کاغذ معمولی که من و تو به دست داریم نمیشناخته مداد چیه. کاغذ به این صورت در دسترسش نبوده. این نور و برق و وسیله و زمین و زمان و ابر و باد و مه و خورشید و فلک در کار نبودند. در یک ده دور افتاده در خراسان یه مردی می نشیند، می بیند هیچ لذتی بالاتر از این نیست که عزت گذشته ایران رو مرتسم کند و سند بزرگواری نظام پادشاهی ایران رو تحویل به تاریخ بدهد. میآید اسناد و مدارک جمع میکند، شاهنامه رو تدوین میکند، به دربار محمود غزنوی میآورد. به محمود میگوید تو اگر بر این شاهنامه کمک بکنی و صحه نشر بگذاری و من بتوانم این رو منتشرش بکنم، نام تو در ردیف نام بزرگترین شاهان جهان در میاد. محمود غزنوی قبول میکند. قصه درست کردن که قرار بوده برای هر بیتی یه مسقال طلا بدن، بعد یه مسقال نقره دادن، بعد اون قهر کرده از حمام رفته. چطور ممکنه همچی آدمی اصلا فکر مادی داشته باشه؟ فردوسی پول میخواسته چه بکنه؟ پول میخواسته برای نزول بده، پول میخواسته برای خونه قسطی بخره. فردوسی خانه فردوسی شاهنامه است. بیفکندم از نظم کاخی بلند که از باد و بارون نیابد گزند. بناهای آباد گردد خراب ز باران از تابش آفتاب. بیفکندم از نظم کاخی بلند که از باد و بارون نیابد گزند. بسی رنج بردم در این سال 30 عجم زنده کردم بدین پارسی. کسی که میتوند اینقدر وسیع فکر کنه، قصه ها قصه است که براش میسازن. این دست نادان است که چنین قصه رو برای فردوسی جعل بکنه. به قدری ظرافت طبع در این مرد هست ما خیال میکنیم که تاریخ جنگ ها رو نوشته. در شاهنامه قشنگ تجزیه و تحلیل میکنه، صحنه ها رو نقاشی میکنه. امروز تمدن فرنگی یه پیس رو میخواد بیاره رو صحنه، یه نمایشنامه رو به اصطلاح پیاده بکنه، به نمایش بگذاره. متصدی نور است و متصدی صدا است و دکور و صحنه و لباس و تمام اینا تا یه حال کوچیکی رو نشون بدن، یه صحنه ای رو نشون بدن. باید چقدر تکنیک کمک کنن، چقدر انسان‌ها با همدیگه هماهنگی بکنن تا یه پرده نمایشی به نمایش گذاشته بشه.
شما این رستم و اسفندیار شاهنامه رو بخونید، این داستان بیژن منیژه رو بخونید. صدا، نور، دکور، لباس، تمام اینا رو فردوسی برده تو قالب کلمه. تو قالب کلمه صدا رو میشنوی و نور رو میبینی. به روز نبرد و یل ارجمند، به شمشیر و خنجر به گرز و کمند، برید و درید و شکست و ببست، یلان را سر و سینه و پا دست. صنعت جمع و تقسیم رو چقدر قشنگ آورد. عجب آدم بیدلی بوده، همش از برید و درید و شکست و ببست، یلان را سر و سینه و پا دست. 7-8 سر پایین درش بیا پایین ببین چی وزد ساخته. میگه سیه اندرون باشد و سنگ دل، که خواهد که موری شود تنگ دل. میازار موری که دانه کش است، که جان دارد و جان شیرین خوش است. آیا کسی که میتونه در قالب قلب یک مورچه خودش رو جا بدهد و جان یک مورچه رو جان تلقی بکند، اصلا آیا از این ارتیستی، از این هنرمندی بالاتر و بالاتر میشه پیدا کرد؟ چنین مردی با چنین عواطفی معتقد است که برای اعاده حیثیت مملکتش، برای اثبات اینکه قدرت ملیش از بین نرفته است، برای اینکه راز بقای این ملت رو در مقابل سیل تاریخ برای فرزندانش که شما هستید باقی بگذارد، شاهنامه رو میسازد. و شاهنامه چه از لحاظ تحلیل مسائل، چه از لحاظ فلسفه تاریخ، چه از لحاظ عرفان ملی که دارد، یکی از عظیمترین آثار خلقی دماغ انسان و بشر است. شاهنامه پایه و ریشه مثنوی معنوی است. شما مثنوی معنوی دریای مواج مولانا رو تمامش رو میبینید که پایش همه شاهنامه فردوسی است. این عرفان عاشقانه ماست که ما رو باقی گذاشته در مقابل حوادث تاریخی.